بسم الله الرحمن الرحیم. لکچر دوم سیستم قلبی بیایی. بحث امروزی ما شما سر استیبل انجینا پکتورس است که استیبل انجینا پکتورس چی را میگه، چطور به وجود میاد و چطور میتونه که با امراضدگی فرق بکنیم. پیش از اینکه بریم به طرف استیبل انجینا پکتورس میایم سر از این گپ میزنیم که اسکمیک هارت دیزیز یا امراض اسکمیک قلبی که در لکچر قبلی سرش بحث داشتیم، این یک اصطلاح عمومی است. تحت عنوان اسکمیک هارت دیزیز چند چیز به وجود شامل است. اول استیبل انجینا پکتورس، یکی. دوم اکیوت کورونری سندروم، اکیوت کورونری سندروم یا ACS. تحت عنوان ACS یا اکیوت کورونری سندروم با چند چیز دیگه شامل میشه. A unstable angina، B non-ST elevation myocardial infarction، و C ST elevation myocardial infarction. اینی نوعین تحت عنوان اسکمیک هارت دیزیز مورد مطالعه قرار میگیره. یعنی اسکمیک هارت دیزیز مشمول به استیبل انجینا پکتورس و اکیوت کورونری سندروم است. در اکیوت کورونری سندروم باز انستیبل انجینا، نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن و استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن شامل است. هر کدام از بحث‌های جداگانه است، هر کدامش باز ما شما جداگانه بحث خواهد کردیم. در لکچر امروزی ما شما سر استیبل انجینا پکتورس یا خناق صدری ثابت بحث خواهد داشتیم که این چی را میگم. خب استیبل انجینا پکتورس این اصلا یک حالتی است که یک شخص به شکل گذری یا به شکل حملوی درد صدری را احساس میکنه. علت اصلی از این درد به شکل گذری اسکمیای خود مایوکارد قلبی است. یعنی به شکل گذری یک اسکمیا به وجود میاد. اونمو اسکمیا باعث از این میشه که مریض درد چی بکنه، احساس بکنه. فرض مثال یک مریض حالت بالا شدن به زینه ها درد پیدا میشه برش، وقتی که استراحت میکنه درد گم میشه. پس این خودش یک اسکمیای گذری شد که درد برای مریض به شکل گذری ایجاد کرد. پس این تعریف میکنه که این یک حالت اسکمیک گذری است که از اثر نرسیدن خون کافی به مایوکارد قلبی باعث ایجاد درد صدری میشه. این تعریف استیبل انجینا پکتورس است. سر علتهای از این بحث بسیار زیاد صورت گرفته. مهمترین علت از این اتیروسکلروزیس بود که ما شما سرش در لکچرهای قبلی بحث شده. اتیروسکلروزیس در شریانهای قلبی به وجود میاد، شریانهای قلبی را بند میسازه و باعث اسکمیا میشه. کمخونی، البته کمخونی هایی که خیلی ها شدید باشه میتونه که باعث اسکمیای قلبی شه. کمخونی های عادی نمیتونه این کاره. اسپازم کورونری، شریانهای کورونری که اسپازم پیدا کرد این خودش باعث اسکمیا میشه. التهابات شرايين کورونری، مثل که من براتون مثال دادم، یک مرض بود به نام کواساکی دیزیز. این مرض باعث التهاب شرايين کورونری میشه و با وجود آمدن استیبل انجینا پکتورس. تاکی اریتمیاس، سرعت ضربان قلب که زیاد شوه گپ طبیعی است که کار قلب زیاد شد. که کار قلب زیاد شد خود طبیعی است که نیازمندی یا دیماند قلب زیاد شد و این خودش در یک کسی که تیار شریان بندش داشته باشه، بندش شریان باعث از این میشه که پیش مریض در حالت تاکیاریتمی دیگه هم دیماند قلب زیاد بسازه ولی خون کافی سپلای نمیشه. اون موقع که پیش مریض درد ایجاد میشه پیش از مریض. خب این بود علتای استیبل انجینا پکتورس. حال میایم سر نقطه مهم دیگه که شما در این تصویر میبینین. در این تصویر یک شریان نرمال نشان داده شده. در پالوی از یک شریان نرمال شما سعی کنین شریانایی که اتیروسکلروتیک شده ایره نشان داده، ایجا سعی کنین و این شریانه. در این شریان یک اتیروسکلروز است، یک پلک اتیروسکلروتیک است. ببینید شریان بند کرده به این اندازه مسافه مونده. در این قسمت سعی کنین پلک اتیروسکلروتیک است ولی ما شما خوانده بودیم که اتیروسکلروز امکان داره پلک جور شه و اختلاط میته که رپچر میکنه. ببینید رپچر کرد که مواد داخل پلک یعنی پلاتلیتات تماس شده، دیگه هم یک ترومبوز ساخته، بیخی بند ساخته، شریان مکمل بند ساخته. و ایره شما در بحث اتیروسکلروز خوانده باشین که پلک‌ها دو رقم است: پلک‌های استیبل، پلک‌های انستیبل.
پلاک استیبل کدام پلاک است؟ پلاکی است که کپسول کس یعنی پوش ای دبل زخیم باشه و این مواد داخلش که ماکروفاج اسموت مسل و فات است یا کم باشه. این پلاک استیبل است. استیبل به این که بسیار کم چانس پاره شدن رپچرش است. ولی انستیبل پلاک میگه که این کپسول بسیار نازک باشه، مواد داخلش بسیار زیاد باشه، ماکروفاج اسموت مسلی که پا و مساعد باشه بر رپچر. در این تصویر شما این مشاهده میکنین. خب سر خناق صدری ما شما گفتیم، ببینید اینجا فیکس تو استیبل پلاک و انستیبل پلاک ها را گفتیم. در این تصویر هم شما سعی کنین لومن مکمل در اینجا این قدر باز است، لومن بسیار کم پلاک ساخته شده. در اینجا ببینید به اندازه کلان ساحه را بند ساخته، بسیار یک ساحه کم باز مانده و در اینجا مطلق بندش موجود است. شما سعی کنین در بالای نوشته که انستیبل انجینا و استی الیویشن مایوکاردیال انفارکشن و در اینجا نوشته که استیبل انجینا پکتورس. این به این معنی که استیبل انجینا پکتورس بندش هست ولی کم است. ببینید بسیار کم با ساحه پلاک است. در انستیبل انجینا بندش است ولی نسبت به استیبل انجینا بسیار زیاد بندش زیاد است. ولی در استی الیویشن مایوکاردیال انفارکشن بندش به حد زیاد می باشه، حتی مکمل کامپلیتلی بند می باشه خود دیواراویه. خب نقطه مهمه دیگه میایم سر ازی بحث میکنیم که استیبل انجینا پکتورس به خاطر تشخیص ازی خیلی هم مهم که از هیستوری تیکینگ یا تاریخچه است. این از روی تاریخچه بسیار زیاد تشخیص هم میشه و یک کس اگر تاریخچه صحیح بگیره تشخیص کرده میتونه. در تاریخچه گرفتن ازی ما شما 4 یا 5 نکته به نظر میگیریم. اول میایم از نظر اعراض مهمترین عرض چست پین یا درد صدری است. این درد صدری ازی ما 4 یا 5 نکته به نظر میگیریم. اول لوکیشن درد. از مریض سوال درد در کجا قرار داره؟ معمولا دردایی که منشأ قلبی داشته باشه یا استیبل انجینا پکتورس باشه، این در ریترو استرنال اریا، در خلف استخوان استرنوم می باشه. در ریترو استرنال اریا معمولا در خلف استرنوم. ولی کتابای جدید، کتابای دیگر ببینید بریتو بعضی میگه که در ریترو استرنال اریا در پالی طرف کم چپ صدر این درد معمولا موقعیت داره. از نظر لوکیشن دیگر، نظر دیوریشن ببینید. فعلا اکثر کتابا توافق به این کردن که معمولا دردای استیبل انجینا پکتورس از 10 دقیقه کمتر است. یک دو کتابا مثل کتاب شما میگه که از 30 دقیقه کمتر است. خب اکثر کتابا تا اکثریت مریضای استیبل انجینا پکتورس از 10 دقیقه کم دردشان دوام میکنه. دیگر رادیشن یا انتشار درد است. درد به کجا انتشار پیدا میکنه؟ دردایی که منشأ قلبی داشته باشه به دو شانه، بازوی چپ، دست چپ، انگشت چهارم و پنجم زیادتر معمولا به طرف اولنر سایت در این نواحی معمولا درد انتشار پیدا میکنه. این تصویر شما سعی کنید در این تصویر معمولا مساحاتی که دردای اسکمیک قلبی انتشار پیدا میکنه نشان داده شده. شانه چپ است، قسمت تقریبا تا زنخ پایانی است، با وجود که دیگه گوش زورم گرفته ولی اکثرا توافق به میکنه که دردای قلبی معمولا از زنخ پایانی به طرف پایان می باشه. معمولا در طرف اولنر سایت انگشت چهارم و پنجم در این سایت انتشار پیدا میکنه. خیرم در ذهن داشته باشین که نادرن sometimes دردای اسکمیک قلبی میشه که به شانه راست با بازوی راست هم انتشار پیدا بکنه. یعنی نقطه دو ما رادیشن در نظر میگیریم. وصف درد معمولا در مریضای اسکمیا معمولا یا سوزش میکنه یا گرفتگی می باشه یا هیوینس گرنگی احساس میکنه، پرشر لایک فشار، ولی مریض خودش میگه سینه گرنگی احساس میکنم یا سوزش داره سینه یا میگه خفک، میگه خفک شم. اتیاگ کاراکتر بیان میکنه خود مریض که این اوصاف دردای معمولا اسکمیا هست. یک علامه داریم به نام لیوین ساین. در لیوین ساین معمولا مریضا دست خود مشت میکنه، بالای صدر میمونه، نقطه درد بر ما نشان میده. این لیوین ساین میگه در اکثر مریضای اسکمیا دیده شده. دیگه میایم سر گپ که چی چیز دردار تشدید میزه، چیز آرام میسازه. این نقطه رو باید ما شما پرسان بکنیم. معمولا در مریضای استیبل انجینا پکتورس فعالیت فیزیکی، غذای یا پرخوری، حالتهای اضطراب و حالتهای تشویش و هوای سرد، لنگ پوزیشن، اینیا درد زیاد میشه. علت در فعالیت فیزیکی کار قلب زیاد میشه، گپ طبیعی است کار زیاد شد، دیمان زیاد میشه. هیوی میل، غذای زیاد خودش گپ طبیعی است که در سیستم هضمی غذا که داخل شد میزنتریک آرتریز توسط میکنه، دوجا باید خون زیاد داخل شه. خون زیاد کی باید داخل بسازه؟ دوجا خون زیاد باید قلب داخل بسازه، یعنی قلب کارش زیاد میشه. در حالات ایموشنال استرس، در این حالات معمولا سیستم عصبی سمپاتیک تنبیه میشه، ریت قلبی زیاد میشه، تقلصات زیاد میشه، دیمان زیاد میشه. در کول ایر معمولا اسپازم به وجود میاد. در لاینگ پوزیشن معمولا جریان برگشت خون به قلب زیاد میشه و کارش زیاد میسازه. این حالات ها درد زیاد میسازه. برعکس میایم چی چیزا درد آرام میسازه؟ استراحت و نایتریتای که مریض معمولا زیر زبان خود میمونه. در این حالات ها باز درد از این مریضا معمولا کاهش پیدا میکنه. یک نقطه مهم در این گراف ما شما میبینیم چطور میتونه که بین دردایی که منشأ قلبی داره و دردایی که منشأ غیر قلبی داره فرق بکنیم.
خب متوجه باشین دردایی که منشأ قلبی داره معمولا سنترال قسمت مرکزی صدر موقعیت داره. دردای غیر منشأ قلبی پریفرال در قسمت‌های محیطی صدر قرار داره. یکی دردایی که غیر قلبی باشه و انتشار نداره، رادیشن نداره، دردای قلبی رو ما شما گفتیم که انتشار داره. وصف دردای غیر قلبی که است تیز خنجر مانند به این شکل است، ولی وصف دردای قلبی رو گفتیم که خفه کننده است و سوزش است و فشار و گرنگی است. دیگه میشه که پرسپیتیشن چیزا درد تجدید میسازه. معمولا دردایی که منشأ غیر قلبی داشته باشه او دردا مثلا دفعتا شدید میشه. هیچ کدام مثال کدام فاکتوری نیست که تجدید بسازه، دفعتا خودش ناگهانی تجدید میشه. یا میشه که او دردایی که منشأ غیر قلبی داشته باشه توسط تنفس تیز شه، مثلا دردای پلوریتیک، دورای پلوری تنفس که میکنه مریض درد زیاد میشه، یا توسط جس کردن درد زیاد شه. ولی قلب دردای قلبی رو گفتیم با فعالیت فیزیکی و حالت استراب و استرسی که با درد زیاد میشه. فاکتور آرام کننده معمولا در قلب گفتیم که مثلا نایتریت و رست یا استراحت درد آرام میشه، ولی در غیر قلبی باشه در این حالت ها میشه که فرض مثال هیت رست درد آرام نسازه یا نایتریت درد هیچ آرام نسازه. خب یک تعداد انواع داره از خود انجینا پکتورس. مثلا انجینا دیکوبیتس. انجینا دیکوبیتس به این گفته میشه که معمولا دردای صدری معمولا در حالت سوپاین پوزیشن برای مریض پیدا شه، چون برگشت ریوی زیاد میشه درد زیاد میشه. وارم اپ انجینا دردای رو میگه که معمولا در حالت درد در حالت شروع فعالیت فیزیکی پیدا میشه. وقت فعالیت فیزیکی دوام کرد باز درد گمسیر یک نوع خاص است، به نام وارم اپ انجینا یاد میکنی، به خاطر اینکه وجود باز یک مکانیزم محافظوی را به کار میندازه، مکانیزم معاوضوی را به کار میندازه. در اول درد زیاد میشه، پسان وجود به اساس آزاد ساختن یک تعداد میدیاتوری و شریان را کم توسط میده و درد پس کم میشه. پست پرایندال انجینا را گفتیم بعد از غذا پیدا میشه، علتش هم بحث کردیم سرش. و نکچرنال انجینا رو میگه از طرف شو بر مریض پیدا میشه، به خاطر اینکه از طرف شو مریض حالت سوپاین میگیره و برگشت ریوی زیاد میشه. و یک نوع انجینا دیگه به نام انجینا اکویوالنت یاد میشه. انجینا اکویوالنت که اصلا درد وجود نداره ولی یک تعداد اعراض غیر وسیع پیش مریض وجود میداشته باشه، مثلا دسپینیا، مثلا دیزینس، سرگنگسی، ناوزیا، وومیتینگ، اینی حالتای باشه. اینو به نام انجینا اکویوالنت یاد میکنه. و یک تعداد کتابا اینو میگه که این انجینا اکویوالنت که معمولا زیاتر پیش فیمیلز یا پیش خانم‌ها واقعیتش بیشتر است. و یک تعداد کتابا تو به این توافق کردن که میگه پیش دیابتیکس، پیش کسایی که آفت شکر داشته باشه در این حالتا معمولا میشه که دردای انجینا اکویوالنت تاسیس بکنه. نوع دیگه انجینا که پرنسمتال انجینا است. پرنسمتال انجینا یه به نام واریانت انجینا هم یاد میکنه. در این حالت که از بندش در شریان نیست ولی اسپازم با وجود میاد، پلاک نیست، یه اسپازمی که با وجود میاد یا مثلا پلاک می باشه خود خود پلاک قدر با اون اندازه نیست که بنده شده باشه، در نزدیکی پلاک یک اسپازم با وجود میاد. این رو نام پرنسمتال انجینا یاد میکنه و معمولا در حالت استراحت باعث درد میشه. در حالت ببینید خلاف تعریف انجینا یک حالت استثنایی است که در حالت رست باعث درد میشه، در حالی که ما شما گفتیم که انجینا پکتورس یا کرونیک استیبل انجینا در حالت فعالیت فیزیکی باعث درد میشه، در استراحت آرام میشه. ولی این پرنسمتال انجینا چون در اسپازم میشه در حالت استراحت میشه که باعث درد پیش مریض شه. و دیگه که یک تغییرات گرافیکی با او تفاوت داره با انجینا پکتورس که باز به بحث ای سی جی ما شما میخونیم در یک تی سگمنت الیویشن به وجود میاد، ولی در اونجا که است مثلا معمولا تی اینورژن یا تی سگمنت دپرشن به وجود میاد که باز در بحث ای سی جی ما شما سرش بحث میکنیم. معمولا دواهایی که ما مثلا به خاطر پرنسمتال انجینا استفاده میکنیم پیش از اینکه سر دوای از این گپ بزنیم چرا می اسپازم به وجود میاد، علتای زیاد داره. مثلا گفتن که در خود کرونری شرايين کرونری نایتریک اکساید کم میشه. نایتریک اکساید یک ماده است که باعث توسع شریان میشه، ولی در این مریضا کم میشه، کم شد باعث اسپازم میشه. یا مثلا علت از این بعضی مریضا کسا را میگه که سوی انسولین در این مریضا بلند نمیشه، یا مثلا میگه که کاهش مقاومت عصب واگوس پیش از این مریضا به وجود میاد، یا کاهش ویتامین ای. اینی نظریات موجود است ولی کاملا مطلقاً علت اصلیش معلوم نیست. خود تئوری را گفته که چرا پرنسمتال انجینا به وجود میاد. در تداوی پرنسمتال انجینا یک دواها شامل است فرست لاین دراگ است یا دواهای خط اول از کلسیم چنل بلاکر است. کلسیم مثلا شما خواندین املودیپین، فیلودیپین، نیمودیپین، اینی دواها هست که ما برای مریضا توصیه میکنیم. فرست لاین است. نایتریت است، نایتروگلیسرین است، مثلا آیزوسوربیت دای نایتریت، آیزوسوربیت مونونایتریت است برای مریضا توصیه میشه و اسپازم رفع میکنه. و دیگه که در این مریضا معمولا ما باید دایت کنترل بکنیم. نکته مهم چی است؟ در پرنسمتال انجینا بیتا بلاکر مزاد استدباب است. یک موضوع به خاطر که بیتا بلاکر خودش باعث اسپازم شریان کرونری میشه. یک نکته دوم چی است؟
و بیتا بلاکر چی میکنه؟ بیتا بلاکر که از آخذای بیتا را نهی میکنه، اوج آخذای الفا میمونه. وقتی که آخذای بیتا را نهی کرد، آخذه های الفا به شکل ماویزوی دیگه هم زیاد تنبیه میشه که تنبیه شد الفا باعث اسپازم میشه. از اون خاطر میگه که برای این مریضا شما بیتا بلاکر نتین. علاوه از این با در کتابتون گپ گفته نشده، ذکر نشده، در این مریضا گفتن که شما اسپرین هم نتین. در مریضایی که پرنسمتال انجیناست، یک دیاد کتابا برانوالت یکی از کتابای معتبر قلبی است، کتاب فوق تخصصی است، دو ذکر شده که در این مریضا اسپرین هم دادن نشد، چون اسپرین هم باعث اسپازم شریانای کورونری میشه. در حالتا نوع دیگه انجینا داریم و شما کاردیاک سندروم اکس یا مایکروواسکولار انجینا. این ما در بحث در لکچر اولی هم گفته بودیم. در این کس معمولا شریانای خیلی ها کوچک مشکل پیدا میکنه. شریانای کوچکی که در انجیوگرافی معلوم نمیشه، در اون شریانا مشکل میباشه و در مایکروواسکولیچر مشکل میباشه، اونمو باعث اسکمیای عضله قلبی میشه. ولی انجیوگرافی کنیم در انجیوگرافی نرمال میباشه. این با نام کاردیاک سندروم اکس. معمولا شما میفهمید که کلمه اکس یا حرف اکس به یک حالت مجهول یا مبهم استعمال میشه که این با نام کاردیاک سندروم اکس یاد میکنه. خب حالا میایم سر از اینکه یک مریضی که پیش ما مراجعه کرد، این تاریخچه را ما شما گرفتیم. در معاینات فیزیکی ما شما پیش از این مریضا کدام نقاط باید ما شما در نظر بگیریم؟ معمولا شما در بحث اتروسکلروزس خوانده باشین که علتهای اتروسکلروزس کجا بود؟ مثلا سموکینگ است، دیابت است، هایپرتنشن است، اوبیسیتی است، هایپرلیپیدمیا است. یعنی تمام علتهای ما اتروسکلروز تشکیل میده. این حال کسایی که انجینا پکتوروس داره که ما شما گفتیم یکی از مهمترین علتهای انجینا پکتوروس هم اتروسکلروز است. این مریضا را که ما شما معاینه فیزیکی میکنیم، اول زانتلسمیا دیده میشه. زانتلسمیا چی رو میگه؟ زانتلسمیا اونمو ساختمانای قطرمانند شحمی است که معمولا در پلکای مریض شما دیده باشین، در اون معمولا دیده میشه. تندون زانتوما معمولا تجمع شحم بالای تندن ها است یا بالای اوتار است که در این مریضایی که انجینا پکتوریس داشته باشن، در این حالات معمولا ما شما ایره میبینیم در مریضای انجینا پکتوریس. علاوه از این ما شما در معاینات فیزیکی این تصویر شما سعی کنین در این تصویر ببینین در خود آیلتس می ساختمان‌های شحمی که به نام زانتلسمیا یاد میشه تجمع کرده. در معمولا مریضای انجینا پکتوریس که هایپرلیپیدمیا و کپا داشته باشه، بازی یک معاینه فیزیکی شما این چیزا میبینیم. یا مثلا این تصویر دیگر شما سعی کنین بالای اوتار یا تندنس که است چی دیده شده؟ شحمیات است به نام تندن زانتوما یاد میکنه در مریضای که استیبل انجینا پکتوریس داشته باشن. بعد از ECG اکسرسایز تولرانس تست یک معاینه است که معمولا بر مریضا تست دوش توصیه میشه. در حالت دوش یا فعالیت فیزیکی بر مریض گرافش یا ECG مریض گرفته میشه. شما میفهمید که در حالت فعالیت فیزیکی تصویر سعی کنید شما در اینجا مریض است، بالای ماشین دوش است، اما لیدای ECG برش بسته شده. در اینجا ما شما معمولا ضربان قلب میبینیم، تنفس مریض میبینیم، فشار مریض میبینیم و ECG مریض معمولا این ECG است که ریکارد میشه در حالت دوش دیده میشه. ایده ما شما ارزیابی میکنیم. خب نقطه مهم چی است؟ این دیگه تصویر است، این به نام اکسرسایز تولرانس یا ETT یاد میکنم. ETT چند حالتهای خوبی داره، شما سعی کنید در این تصویر لیدز اما چیزای ECG بسته شده برای مریض و عمل برای مریض تست دوش توصیه میشه. نقطه مهم چی است؟ در حالت فعالیت فیزیکی سعی کنین ریت قلبی زیاد میشه، استروک ولیم زیاد میشه، دهنه قلبی در حالت فعالیت فیزیکی چی میشه؟ زیاد میشه. خب نقطه مهم چی است که اینمی حالتا سبب از این میشه که نیازمندی قلب به اکسیژن مواد غذایی زیاد شود. این حال اگر یک مریض شریانش بند باشه در حالت دوش که اینی کار میشه، دیماند قلب زیاد میشه، باز در ECG مریض چی میاد؟ تغییرات میاد. به خاطر که ما شما گفتیم در حالت استراحت اگه ECG بگیریم در 50% ECG از مریضا چی میباشه؟ نرمال میباشه. خب نقطه دیگه که ما شما بسیار مهم است، چی وقت ما ETT کنیم برای مریض؟ یکی ETT به خاطر تایید تشخیص میشه. مثلا ما شک داریم که این مریض اسکمیا است ولی مطلقاً کانفرم یا تصدیق نشده، به خاطر تایید تشخیصی کار میکنیم. دوم ای که مریضایی که احتشای قلبی یا مایوکاردیال انفارکشن تیر کرده باشن، باز ما شما میخوانیم اون مریضا وقتی که رخصت میشن پیش از رخصت شدن برای از ETT میکنن که معلوم کنن که می شخص تا چی اندازه فعالیت فیزیکی را انجام داده میتونن. سوم به خاطر معلوم کردن پروگنوزس
یک مریض اگر مثلا 2 دقیقه 3 دقیقه دویده نتونه، این ایمان است که دلال انظار مریض چی است، خیلی ها خراب است. چهارم ما تداوی کردیم مریض و می ارزیابی کنیم که می تداوی ما کافی است برای مریض یا نیست. اگر ما تداوی کافی نباشه، مثلا یک مریض ادمه که فای قلبی داره، دوا برش میتیم نمیتونه فعالیت فیزیکی انجام دادن، پس تداوی ما ناتکمیل است. به خاطر معلوم کردن افکتیو نیست تداوی هم ما ایره چی میکنیم، استعمال میکنیم. و به خاطر معلوم کردن اسکمیای بدون اعراض، مثل که ما شما گفتیم که مریض استراحت است، درد نداره، یا مثلا بعضی وقتا مریضا تا تیروز کالروز می داشته باشه، کم می باشه، او دا کار که میکنه در حالت کار برای درد پیدا نمیشه، خب که دوش میکنه در وقت دوش درد پیدا میشه. نمو است که ما در حالت به خاطر تشخیص اسکمیای بدون اعراض ما چی میکنیم، انجام میدیم. خب چی وقتی را انجام ندیم؟ متوجه باشین که از خود مزاد استدبابات هم داره. 2 رقم مزاد استدبابات داره. یکی مزاد استدبابات مطلق است که در این حالتا قطعا باید انجام نشه. مثلا در احتشای حاد اکوت مایوکاردال انفارکشن در این حالت نشده، اکوت مایوکاردال انفارکشن مطلق مزاد استدباب است. در انستیبل انجینا مزاد استدباب است. در عدم کفای قلبی که در مریض خودش در حالت استراحت چیز داشته باشه، نفس تنگی داشته باشه، در این حالت ما باید این انجام ندیم. در حالتایی که قلب اریتمیا داشته باشه، مثلا مریض در ونتریکولار تکاردیس، مریض در ونتریکولار فیبریلیشن است، در این حالت مریض در لیف وندل برانچ بلاک است، نشه انجام. در حالتایی که اورتیک استنوزس باشه، دستام ابهر تضایق شدید داره، تو دیگه هم کار قلب سر زیاد کرده میری وجود در مقابل جایی که خون از قلب باید بیرون شود که دستام ابهر از تضایق وجود داره، او باز مزاد استدباب است. در اورتیک دایسکشن، انشقاق ابهر، اکوت پالمونری امبولیزم، در این حالت و در التهاب حاد مایوکارد و پریکارد، در این حالت باید مطلقاً این تست ما شما چی بکنیم، انجام ندیم. یک تعداد مزاد استدبابات نسبی هم در این مریضا وجود داره. در اون حالت مثلا ما میبینیم که می تست ما اگه فایده میکنه، خود ما سنجش میکنیم، برش انجام میدیم، در غیر از باید ضرور نیست که انجام بدیم. مثلا تشوش الکترولایت ها از فشار خون بسیار زیاد اندازه که بلند باشه، مثلا از 180 یا 200 میلی متر استون سیما فشار سیستولیک مریض بلند باشه، یا مثلا هایپرتروفی کاردیومایوپاتی است. در این حالت ما شما چی میکنیم، این تست انجام نمیدیم. خب نکته دیگه چی است؟ ما شما وقتی که تست دوش انجام میدیم، در حال انجام دادن تست دوش ما شما چند چیز باید چی بکنیم، ارزیابی بکنیم. اول اعراض مریض میبینیم، دوم فشار مریض میبینیم و خود ای سی جی مریض چی میکنیم، ارزیابی میکنیم که در حالت دوش در ای سی جی مریض چی تغییر میاد، در فشار مریض چی تغییر میاد، در اعراض مریض چی تغییر میاد. این حالات رو ما شما باید چی بکنیم، ارزیابی بکنیم. وقتی که ما شما این عیار میکنیم، معمولا 1.7 مایل در 1 ساعت ماشین عیار میکنیم که مریض شروع دوش از این اندازه بکنه. هر 3 دقیقه بعد ما شما سرعت از این دوش چی میکنیم، از این ماشین از زیاد میسازیم تا وقتی رجعت میشنیم که مریض اعراض پیدا نبکنه. ولی اگر اعراض پیدا کنه باز ما تست چی میکنیم، توقف میدیم. چی وقت ما بعد از انجام دادن از این تست میگیم که این مریض واقعا اسکمیا داره؟ وقتی که حالت تست دوش برای مریض درد پیدا شد، بفهم که دیگه مریض چی داره، اسکمیا داره. یک وقتی که حالت دوش در مریض چی پیدا شد، در ای سی جی تغییرات پیدا شد، استی سگمنت چی پیدا کرد، دپرشن پیدا کرد، مثل که پیشتر براتون نشون از 1 میلی متر که زیاد دپرشن پیدا کرد، بفهم که این مریض چی است، اسکمیا داره. یا فرض مثال وقتی چی وقت میگیم که اسکمی شدید داره، وقتی که استی سگمنت از 2 میلی متر چی شوه، پایان شود، دپرس شود. یا مریض در کمتر از 6 دقیقه دفعتا مریض مثلا اعراض پیدا بکنه، دیسپنیا پیدا کنه، چسپین پیدا کنه، یا مثلا در کمتر از 6 دقیقه مریض فشارش دفعتا داون شود، پایان شود. در این حالات ها میگیم که مریض مبتلا به چی است، اسکمیا پیدا کرده. خب حالا میایم سر از که چی وقت می تست شما مثلا تست بر مریض شروع کردین، مریض در حالت دوش چی وقت ایجاب اجرا میکنه که دفعتا باید عاجل ما شما تست استاپ کنیم، به خاطر که اگه استاپ نکنیم کشنده است برای مریض. مثلا مریض یک درد شدید صدری پیدا کرد، مریض نفس تنگی شدید پیدا کرد، مثلا مریض یک حالت گنگسیت پیدا کرد، خود مریض میگه که دکتر سرم دار میخوره یا مفتم، در این حالت باید تست ما شما چی بکنیم، توقف بدیم. یا مثلا مریض به طرف ونتریکولار تاکیکاردیا میره، به طرف ونتریکولار فیبریلیشن میره، در این حالت. یا مثلا از 10 میلی متر زیاد فشار مریض پایان شد، فشار 120 بود میبینید که 100 شد فشار، اینجا عاجل ما شما باید چی بکنیم، تست پایان بکنیم، توقف بدیم. باید ما شما چی را تست باید توقف بدیم. معمولا این تست 75% واقعیت کسایی که مثلا شریانای کورنیشان بند باشه، این تست میه مثبت میه پیش مریضا یا پوزیتیو میه در حالتا. در 5% واقعیت میشه که تست بر ما غلط مثبت نشان بده. درست؟ در 5% واقعیت بر ما شما تست غلط نشان میده، یعنی 5% فالس پوزیتیو داره. نکته مهم دیگه در این حالت معمولا در اکثر کتابایی را ذکر نکرده، این متوجه باشین که اکسرسایز تولرانس تست در تشخیص اسکمیاهای پوستریور وال
یا جدار خلفی قلب ناکام است، نمیتونه کوره چی بکنه تشخیص بده قسمت های خلفی را. چون ما شما لید چیزی رو دوجه بند نمیکنیم، تشخیص از او معمولا توسط اکسرسایز تولرانس چی است یا کمک مشکل است که تشخیص او رو باز ما شما توسط دیگر تستا میتونیم که تشخیص بدیم. یک تا گپای دیگه ای است که ما و شما ریت مریض وقتی که میبینیم چطور میتونیم که ریت مریض از روی تعیین کنیم. یک مریضی که اکسرسایز تولرانس تست انجام میده، هرگاه تست انجام دادیم در تو حالت ما و شما چی وقتی استنباط میکنیم که ضربان مریض قلب باید تا چند برسه که نرمال است. 220 منفی ایج یا سن مریض میکنیم، باید ضربان قلب مریض یا هارت ریت به می اندازه برسه. اگر نرسید به این معنی که قلب اسکمیا داره، توانمندی مثلا فرض مثال یک شخص است 60 سال عمر داره، ایج مریض است. پس وقتی که ما شما 220 منفی 60 میکنیم این مساوی میشه به 160. یعنی یک مریضی که 60 سال عمر داشته باشه وقتی که این تست دوش میکنه ضربان قلبی باید به 160 برسه. اگر نرسید به این معنی که اسکمیای قلبی دوجه موجود است در خود قلب از این مریض. این نقطه بسیار زیاد مهم است در اکسرسایز تولرانس تست. یک تا تستای دیگر که ما شما باید به شکل روتین در مریضای اسکمیک قلبی انجام بدیم. گلوکوز مریض چک کنین، توسط گلوکوز ما شکر معلوم کرده میتونیم. یک ریسک فاکتور است به اسکمیا. کلسترول معلوم کنین، مریض کلسترول بلند مونده به طبیعت یک خطر است. LDL HDL VLDL معلوم کنین، سویه تریگلیسیراید معلوم کنین، هماتوکریت به خاطر معلوم میکنیم ما شما گفتیم که انیمیای شدید یکی از علتهای از این معلوم کنین. یک ماده از به نام هوموسیستین. هوموسیستین هر قدر سویهش بلند باشه زمینه را مساعد میسازه به کلسترول، ببخشید به اتروسکلروز است. پس سویه هوموسیستین تعیین کنید که سویه هوموسیستین اگر بلند بود، هوموسیستین خودش به زمینه را به اتروسکلروز مساعد میسازه. در این حالت برای مریض باز ویتامین B6 داده میشه، سویه زیر پایان میکنه. TFT تایروید فانکشن تست انجام بدین، به خاطر از اینکه ما شما گفتیم که هایپرتایرویدism متابولیسم بدن بلند میبره، نیازمندی قلب زیاد میسازه، میشه که باعث هارت فیلر عدم کفای قلبی که باشه. توسط از این ما شما چی کرده میتونیم معلوم کرده میتونیم. این یک تعداد معاینات است باید برای مریض چی شود انجام شود. معاینه دیگه در این مریضا اول ببینید معاینه ECG بود، دوم اکسرسایز تولرانس تست بود، سوم معاینات خون بود، چهارم ایکوکاردیوگرافی است. ایکوکاردیوگرافی یک معاینه بسیار خوب است، میتونیم که توسط ازی ما چند چیز معلوم بکنیم. توسط ایکو ما میتونیم که امراض دسامای قلب معلوم کنیم. توسط ایکو میتونیم که حرکات دیوال قلب معلوم کنیم. مثلا ما شما میفهمیم که دیوال قلب اگر حرکاتش کم شده بود هایپوکاینیزیا میگه، اگر بیخی حرکت نمیشه او اکاینیزیا است. اگر بیخی حرکتش پارادوکسیکال یا معکوس شده بود ما در لکچر قبلی گفته بود دیسکاینیزیا است. این ما توسط ایکو معلوم کرده میتونیم. توسط ایکو ما میتونیم که انظار مریض معلوم کنیم. مثلا کار قلب بسیار کم شده باشه گپ طبیعی است که انظار مریض چی است خراب است. نکته دیگه در مریض در معاینات ایکوکاردیوگرافی چی است؟ در معاینات ایکوکاردیوگرافی ما شما میتونیم که در حالت استرس هم ایکو انجام بدیم. مثلا در حالت دوش در حالت فعالیت فیزیکی و با دادن دوبوتامین یک ماده از دوبوتامین کار قلب زیاد میسازد. در این حالتی که کار قلب زیاد شد ما ایکو میکنیم، میتونه که برای ما شما حالت جای آفت دیده را برای ما شما چی بکنه معلوم بکنه. خب گولد استاندارد تست یا تست طلایی در مریضای اسکمیک قلبی معمولا چی است؟ انجیوگرافی است. انجیوگرافی میتونه که بسیار به سادگی معمولا چی بکنه؟ این آفت برای ما شما واضح شریانای قلب تشخیص بکنه. انجیوگرافی چی استدبابات داره و چی فواید داره برای ما شما؟ انجیوگرافی ببینین، انجیوگرافی یکی برای ما شما معلوم میکنه که کدام شریان قلبی بندش داره. توسط انجیوگرافی برای ما شما واضح میشه که لوکیشن یا موقعیت در کجا است. مثلا شما در آناتومی قلبی خواندین، مثلا رایت کورونری آرتریز، لفت کورونری آرتریز، لفت سرکمفلکسس، هر جایی که بند باشه انجیوگرافی واضح برای ما شما چی میشه معلوم میشه. یک گپ دوم، پیشتر ما برای شما گفتم کسایی که امای داشته باشه یا استیبل انجینا داشته باشه برای این مریضا باید حتما انجیوگرافی شه، به خاطر اینکه در این دو حالت انجیوگرافی بندش شریان چی است بسیار زیاد است. او ضرورت میشه که به اسپرینگ استنت داشته باشه. دیگه مثلا
یک مریض فرض مثال آورتیک استینوزس داره، آورتیک استینوزس داره، یا آورتیک استینوزس گپ طبیعی است، برای شما درس داده شده که وقتی که دستام آورتا تضایق داشته باشه خون کافی از قلب از بطن چپ بیرون نمیشه و در شریان‌های کرونری خون کافی نمیره، که خون کافی نره ویام باعث درد صدری میشه. اینا اگه ما تا یک جای شک داشته باشیم که آیا می درد از اسکمیا است از آورتیک استینوزس، بازی چی میکنیم؟ انجیوگرافی میکنیم. اگر شریان‌های قلب بند نبود اون طبیعی است که باز معلوم میشه دیکو دیگه پا هم که آورتا چی داره، مشکل داره. در حالت ما شما برای مریضا این انجام میدیم. این یک تصویر شما سعی کنید، تصویر انجیوگرافی است. این تیر که زده ببینید این شریان قلب است، مکمل مواد کثیف را زرق کرده، کلش عبور کرده، ولی دینی چه ببینید بسیار نازک شده. این به این معنی که دینی ساحه چی است؟ بندش موجود است. یک تصویر انجیوگرافی در مریض است. دایی هم تصویر انجیوگرافی سعی کنید. در انجیوگرافی مثلا این رایت کرونری آرتری است معلوم شده، یعنی پی دی پوستیریور دیسندینگ آرتری است، لفت سرکمفلکس آرتری است، لفت انتریور دیسندینگ اینی شریان است. و دایی تصویر سعی کنید اینجا یک شریان قلب بندش داره و دایی انجیوگرافی بسیار زیاد واضح نشان داده شده. نقطه مهم چی است؟ معمولا چی وقت برای مریضا انجیوگرافی مثلا کردیم چی وقت اسپرینگ استن ضرورت میشه؟ وقتی که تضایق بیشتر از 70% باشه. تضایق بیشتر از 70% نیاز پیدا میکنه که باید برای مریض چی شوه؟ اسپرینگ یا استنت پاس شوه، که بسیار زیاد مهم است که ما شما انجیوگرافی برای مریض چی میکنیم؟ معلوم میکنیم. و من الله توفیق.